اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده مهربان. طاسین. تلك آیات القرآن و کتاب مبین. تا سین. این آیات قرآن و کتاب مبین است. هدی و بشرا للمؤمنین. که هدایت و بشارت برای مؤمنان است. الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون. همان کسانی که نماز را برپا می‌دارند و زکات را ادا می‌کنند و آنها به آخرت یقین دارند. إن الذين لا يؤمنون بالآخرة زينا لهم أعمالهم فهم يعمهون. بیگمان کسانی که به آخرت ایمان نمی آورند اعمالشان را برای آنها زینت داده ایم، پس آنها سرگردان می شوند. أولئك الذين لهم سوء العذاب وهم في الآخرة هم الأخسرون. آنها کسانی هستند که عذاب بد و دردناک برایشان است و آنها در آخرت زیانکارترینند. وَإِنَّكَ لَتُلَقَّى الْقُرْآنَ مِنْ لَدُنْ حَكِيمٍ عَلِيمٍ. و بی تردید تو این قرآن را از سوی خداوند حکیم دانا دریافت می‌داری. اذ قال موسى لأهله إني آنست نارا سآتيكم منها بخبر أو آتيكم بشهاب قبس لعلكم تصطلون. به یاد بیاور هنگامی را که موسی به خانواده خود گفت بایستید، همانا من آتشی از دور دیدم، به زودی خبری از آن برای شما می آورم یا شعله آتشی از آن می آورم تا گرم شوید. فلما جاءها نودي أن بورك من في النار ومن حولها وسبحان الله رب العالمین. پس چون به آن آتش رسید ندا داده شد که مبارک باد کسی که در آتش است و کسی که پیرامون آن است و منزه است خداوندی که پروردگار جهانیان است. یا موسی انه انا الله العزیز الحکیم. ای موسی، همانا من خداوند پیروزمند و حکیم هستم. و الق عصاک فلما رآها تهتز كأنها جان ولا مدبرا ولم يعقب. يا موسى لا تخف إني لا يخاف لدي المرسلون. و عصایت را بیفکن. پس چون آن را دید که با سرعت می جنبد گویی که آن ماری است، ترسید و به عقب برگشت و پشت سر خود نگاه نکرد. ای موسی، نترس که پیامبران در نزد من نمی ترسند. إلا من ظلم ثم بدل حسنا بعد سوء فإني غفور رحیم. مگر کسی که ستم کند پس توبه کند و بدی را به نیکی تبدیل نماید،
پس بیگمان من آمرزنده مهربان هستم. وأدخل يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء في 9 آيات إلى فرعون وقومه إنهم كانوا قوما فاسقين. و دستت در گریبانت فرو کن که سفید و درخشنده بی عیب بیرون بیاید. این معجزه در زمره معجزات 9گانه است. به سوی فرعون و قومش برو که آنها قومی فاسقند. فلما جاءتهم آياتنا مبصرة قالوا هذا سحر مبين. پس چون آیات روشن و کاملا آشکار ما به سراغ آنها آمد گفتند این جادویی آشکار است. وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا فانظر كيف كان عاقبة المفسدين. و آن را از روی ستم و سرکشی انکار کردند در حالی که دلهایشان به آن یقین داشت. پس بنگر عاقبت مفسدان چگونه بود. ولقد آتینا داود وسلیمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. و به راستی به داوود و سلیمان دانش عظیمی دادیم و آنان گفتند ستایش از آن خدایی است که ما را بر بسیاری از بندگان مؤمن خود برتری بخشید. و ورث سلیمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين. و سلیمان وارث داوود شد و گفت ای مردم زبان پرندگان به ما آموخته اند و از هر چیز به ما عطا شده بی تردید این فضل آشکاری است. وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون. و برای سلیمان لشکریانش از جن و انس و پرندگان گرد آورده شدند. آنگاه نگاه داشته شدند تا همه آنها به یکدیگر بپیوندند. حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. بعد حرکت کردند تا هنگامی که به وادی مورچگان رسیدند. مورچه ای گفت ای مورچگان به لانه های خود بروید تا سلیمان و لشکریانش شما را پایمال نکنند در حالی که نمیفهمند. فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. پس سلیمان از سخن آن مورچه تبسمی کرد و خندید. گفت پروردگارا به من توفیق ده تا شکر نعمتهایی را که بر من
و بر پدر و مادرم ارزانی داشته ای به جای آورم و توفیق عطا فرما تا کارهای شایسته ای که تو خوشنود شوی انجام دهم و مرا به رحمت خود در زمره بندگان صالحت درآور. وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين. و سلیمان از حال پرندگان جویا شد و گفت مرا چه شده است که هدهد را نمی بینم یا اینکه او از غایبان است. لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين. قطعا او را به کیفر شدید کیفر خواهم داد یا او را ذبح خواهم کرد یا باید دلیلی روشن برای غیبتش برای من بیاورد. فمكث غير بعيد فقال احطت بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ یقین. پس درنگش چندان طول نکشید که هدهد آمد. آنگاه گفت من به چیزی دست یافته ام که تو به آن دست نیافته ای و از سرزمین سبا برایت خبر قطعی آورده ام. اینی وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظیم. من زنی را یافتم که بر آنها فرمان روایی می کند و به او از هر گونه نعمتی داده شده است و تخت عظیمی دارد. وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون. او و قومش را دیدم که به جای خدا برای خورشید سجده می کنند و شیطان اعمال آنها را در نظرشان آراسته، پس آنها را از راه خدا باز داشته است. از این رو آنها هدایت نمی شوند. ألا يسجدوا لله الذي يخرج الخبأ في السماوات والأرض ويعلم ما تخفون وما تعلنون. چرا برای خداوندی سجده نمی کنند که آنچه را در آسمانها و زمین پنهان است بیرون می آورد و آنچه را پنهان می دارید و آنچه را آشکار می کنید همه می داند. الله لا اله الا هو رب العرش العظیم. خداوندی که جز او معبودی نیست پروردگار عرش عظیم است. قال سننظر اصدقت ام كنت من الكاذبین. سلیمان گفت اکنون خواهیم دید که آیا راست گفته ای یا از دروغگویان هستی. اذهب بكتابي هذا فألقه إليهم ثم تول عنهم فانظر ماذا يرجعون. این نامه مرا ببر و بر آنها بیفکن، سپس از آنها روی بگردان، پس در گوشه ای توقف کن بنگر که چه جواب میدهند. قالت یا ایها الملأ اینی القی الی کتاب کریم. ملکه سبا گفت ای بزرگان، به راستی نامه پرارزشی به سوی من افکنده شده. انه من
سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحیم. همانا آن نام از سلیمان است و چنین است: به نام خداوند بخشنده مهربان. الا تعلوا علی واتونی مسلمین. بر من برتری مجویید و تسلیم شده نزد من بیایید. قالت یا ایها الملأ افتونی فی امری ما كنت قاطعة امرا حتی تشهدون. ملکی گفت: ای بزرگان، در کار من رأی دهید که من هیچ کار مهمی را بدون حضور و مشورت شما تصمیم نگرفته‌ام. قالوا نحن اولو قوة و اولو بأس شدید والامر الیک فانظری ماذا تأمرین. گفتند: ما دارای نیروی کافی و جنگ جویان با قدرتی هستیم و اختیار با توست، پس بنگر که چه فرمان میدهی. قالت ان الملوك اذا دخلوا قرية افسدوها وجعلوا اعزة اهلها اذلة وكذلك يفعلون. گفت: بی تردید پادشاهان هنگامی که وارد قریه ای شوند آن را ویران و تباه سازند و عزیزانش را ذلیل می کنند و این گونه رفتار می کنند. و اینی مرسلة الیهم بهدیة فناظرة بما یرجع المرسلون. و همانا من هدیه‌ای برای آنها می فرستم، پس می نگرم که فرستادگان چه جواب می آورند. فلما جاء سليمان قال أتمدونني بمال فما آتاني الله خير مما آتاكم فما آتاني الله خير مما آتاكم بل أنتم بهديتكم تفرحون. پس چون فرستادی ملک نزد سلیمان آمد، سلیمان گفت: آیا می‌خواهید مرا با مال یاری کنید؟ آنچه خدا به من داده بهتر است از آنچه به شما داده است، بلکه شما به هدیه‌تان شادمان می‌شوید. ارجع إليهم فلنأتينهم بجنود لا قبل لهم بها ولنخرجنهم منها أذلة وهم صاغرون. اکنون به سوی آنها بازگرد، پس البته با لشکریانی به سوی آنها خواهیم آمد که قدرت مقابله با آن را نداشته باشند و بی تردید آنها را از آن سرزمین با ذلت و خواری بیرون می کنیم. قال يا أيها الملأ أيكم يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين. سلیمان گفت: ای بزرگان، کدام یک از شما تخت او را برای من می آورد پیش از آن که تسلیم شده نزد من آیند؟ قال عفریت من الجن انا آتیک به قبل ان تقوم من مقامک وإنی علیه لقوی امین. عفریتی از جن گفت:
من آن را نزد تو می آورم پیش از آن که از جایت برخیزی و همانا من بر آن توانای امین هستم. قال الذي عنده علم من الكتاب انا آتيك به قبل ان يرتد إليك طرفك فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم. کسی که دانشی از کتاب الهی داشت گفت من پیش از آن که چشم بر هم زنی آن را نزد تو می آورم. پس چون سلیمان آن تخت را نزد خود مستقر دید گفت این از فضل پروردگار من است تا مرا بیازماید که آیا شکر او را به جای می آورم یا ناسپاسی می کنم. پس هر که شکر کند تنها به نفع خود شکر می کند و هر که ناسپاسی کند پس به زیان خود نموده است. بیگمان پروردگار من بی نیاز و کریم است. قال نذكروا لها عرشها ننظر أتهتدي أم تكون من الذين لا يهتدون. سلیمان گفت تخت او را برایش ناشناس کنید تا ببینیم آیا آن را باز می شناسد یا از آنهاست که باز نتوانند شناخت. فلما جاءت قيل أهكذا عرشك قالت كأنه هو وأوتينا العلم من قبلها وكنا مسلمين. پس چون ملکه سبا آمد به او گفته شد آیا تخت تو اینگونه است؟ گفت گویی همان است و ما پیش از این هم به قدرت خداوند و حقانیت سلیمان دانش یافته بوده ایم و مسلمان و فرمان بردار بودیم. وصدها ما كانت تعبد من دون الله إنها كانت من قوم كافرين. و آنچه به جای خدا می پرستید او را از ایمان به خدا باز داشته بود. بیگمان او از قوم کافران بود. قیل لها ادخل الصرح فلما رأته حسبته لجة وكشفت عن ساقيها قال إنه صرح ممرد من قوارير قالت رب إني ظلمت نفسي وأسلمت مع سليمان لله رب العالمين. به او گفته شد به صحن داخل شو. پس هنگامی که آن را دید پنداشت که آب عمیقی است و دو ساق پای خود را برهنه کرد تا از آب بگذرد. سلیمان گفت این آب نیست، این صحنی صاف از آبگینه است. ملکه گفت پروردگارا من به خود ستم کردم و اینک با سلیمان برای خداوند پروردگار جهانیان تسلیم شدم. ولقد أرسلنا إلى ثمود أخاهم صالحا أن اعبدوا الله فإذا هم فریقان يختصمون. و به راستی به سوی قوم ثمود برادرشان صالح را فرستادیم که خدای یگانه را بپرستید. آنگاه آنها دو گروه شدند که به مخاصمه پرداختند. قال يا قوم لم تستعجلون بالسيئة قبل الحسنة
لولا تستغفرون الله لعلكم ترحمون. صالح گفت ای قوم من، چرا پیش از نیکی بر بدی می شتابید و به جای رحمت عذاب الهی را می طلبید؟ چرا از خداوند آمرزش نمی خواهید تا شاید مورد رحمت قرار گیرید؟ قالوا طيرنا بك وبمن معك قال طائركم عند الله بل انتم قوم تفتنون. گفتند ما به تو و کسانی که با تو هستند فال بد زده ایم. صالح گفت فال بد شما نزد خداست، بلکه شما گروهی هستید که مورد آزمایش قرار میگیرید. وكان في المدينة 9 رهط يفسدون في الأرض ولا يصلحون. و در آن شهر هجر 9 نفر بودند که در زمین فساد میکردند و اصلاح نمیکردند. قالوا تقاسموا بالله لنبيتنه وأهله ثم لنقولن لوليه ما شهدنا مهلك أهله وإنا لصادقون. گفتند به خدا سوگند یاد کنید که حتما بر او و خانواده اش شبیخون میزنیم و آنها را میکشیم، سپس به ولی دم او میگوییم ما هنگام هلاکت و نابودی خانواده اش هرگز حاضر نبودیم و از آنها خبر نداریم و بیگمان ما راستگو هستیم. ومكروا مكرا ومكرنا مكرا وهم لا يشعرون. و آنها برای قتل صالح و پیروانش حیله و نیرنگی به کار بردند و ما نیز حیله و تدبیری برای هلاک آنها و نجات صالح و پیروانش اندیشیدیم، در حالی که آنها نمیدانستند. فانظر كيف كان عاقبة مكرهم أنا دمرناهم وقومهم أجمعين. پس بنگر عاقبت نیرنگشان چه شد. ما آنها و قومشان همگی را نابود کردیم. فتلك بيوتهم خاوية بما ظلموا إن في ذلك لآية لقوم يعلمون. پس این خانه های آنهاست که به سزای ستمی که می کردند خالی مانده است. بیگمان در این ماجرا نشانه است برای گروهی که می دانند. وأنجينا الذين آمنوا وكانوا يتقون. و کسانی را که ایمان آورده و پرهیزگار بودند نجات دادیم. ولوطا اذ قال لقومه أتأتون الفاحشة وأنتم تبصرون. و لوط را به یاد آور هنگامی که به قومش گفت آیا کار بسیار زشت مرتکب می شوید در حالی که خود سرانجام و زشتی آن را می بینید؟ أئنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم تجهلون. آیا شما به جای زنان از روی شهوت سراغ مردان می روید؟ بلکه شما مردمی نادان هستید. فما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوا آل لوط من قريتكم
إنهم أناس يتطهرون. پس جواب قومش جز این نبود که به یکدیگر گفتند خاندان لوط را از قریه خود بیرون کنید که اینها مردمانی پاک دامن و پاکیزه جو هستند. فأنجيناه وأهله إلا امرأته قدرناها من الغابرین. آنگاه او و خانواده اش را نجات دادیم مگر همسرش که مقدر کردیم او از بازماندگان در آن شهر باشد. وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرین. و بارانی از سنگ بر سر آنها باراندیم پس باران بیم داده شدگان چه بد است. قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى الله خير أما يشركون. ای پیامبر بگو حمد و سپاس مخصوص خداوند است و سلام بر بندگانش کسانی که او آنها را برگزیده است. آیا خداوند بهتر است یا آن چیزهایی که شرک می آورند؟ أَمَّنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَأَنزَلَ لَكُم مِّنَ السَّمَاءِ مَاءً فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها أإله مع الله بل هم قوم يعدلون. آیا این معبودان باطل شما بهترند یا کسی که آسمان ها و زمین را آفرید و از آسمان برای شما آبی نازل کرد پس با آن باغ های خرم و زیبا رویاندیم که شما هرگز توان رویاندن درختان آن را نداشتید؟ آیا معبود دیگری با الله است؟ نه، بلکه آنها گروهی هستند که از حق منحرف می شوند و بتها را هم تراز الله قرار می دهند. أَمَّنْ جَعَلَ الْأَرْضَ قَرَارًا وَجَعَلَ خِلَالَهَا أَنْهَارًا وَجَعَلَ لَهَا رَوَاسِيَ وَجَعَلَ بَيْنَ الْبَحْرَيْنِ حَاجِزًا أَإِلَٰهٌ مَّعَ اللَّهِ بَلْ أَكْثَرُهُمْ لَا يَعْلَمُونَ. آیا این بتها بهترند یا کسی که زمین را قرارگاه ساخت و میان آن نهرهایی قرار داد و برای آن کوههای ثابت و استوار پدید آورد و میان دو دریا مانعی قرار داد؟ آیا معبود دیگری با الله هست؟ نه، بلکه بیشترشان نمیدانند. أَمَّن يُجِيبُ الْمُضْطَرَّ إِذَا دَعَاهُ وَيَكْشِفُ السُّوءَ وَيَجْعَلُكُمْ خُلَفَاءَ الْأَرْضِ أَإِلَٰهٌ مَّعَ اللَّهِ قَلِيلًا مَّا تَذَكَّرُونَ. آیا این بتها بهترند یا کسی که دعای مضطر را اجابت می کند چون او را بخواند و گرفتاری را برطرف می سازد و شما را جانشینان زمین قرار می دهد؟ آیا معبود دیگری با الله هست؟ چه اندک پند می گیرید. أَمَّن يَهْدِيكُمْ فِي ظُلُمَاتِ الْبَرِّ وَالْبَحْرِ وَمَن يُرْسِلُ الرِّيَاحَ بُشْرًا بَيْنَ يَدَيْ رَحْمَتِهِ أَإِلَٰهٌ مَّعَ اللَّهِ تَعَالَى اللَّهُ عَمَّا يُشْرِكُونَ. آیا این بتها بهترند یا کسی که شما را در تاریکی های بیابان و دریا هدایت می کند
و کسی که پیش از باران رحمت خود بادها را به مژده می‌فرستد، آیا معبود دیگری با الله است؟ الله برتر است از آنچه برای او شریک قرار می‌دهند. أَمَّن يَبْدَأُ الْخَلْقَ ثُمَّ يُعِيدُهُ وَمَن يَرْزُقُكُم مِّنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ أَإِلَٰهٌ مَّعَ اللَّهِ قُلْ هَاتُوا بُرْهَانَكُمْ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ. آیا این معبودان باطل بهترند یا کسی که آفرینش را آغاز کرد سپس آن را بار دیگر باز می‌گرداند و کسی که شما را از آسمان و زمین روزی می‌دهد؟ آیا معبود دیگری با الله است؟ ای پیامبر بگو اگر راست می‌گویید دلیلتان را بیاورید. قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله وما يشعرون أيان يبعثون. بگو در آسمان ها و زمین جز الله هیچ کس غیب نمیداند و آن معبودان باطل نمیدانند که کی برانگیخته میشوند. بل ادارك علمهم في الآخرة بل هم في شك منها بل هم منها عمون. بلکه علم آنها درباره آخرت به پایان رسیده است و هیچ اطلاعی ندارند، بلکه آنها در وقوع آن شک دارند، بلکه آنها نسبت به آن نابینایند. وقال الذين كفروا أئذا كنا ترابا وآباؤنا أئنا لمخرجون. و کسانی که کافر شدند گفتند آیا هنگامی که ما و پدرانمان خاک شدیم آیا باز زنده میشویم و از گورها بیرون آورده میشویم؟ لقد وعدنا هذا نحن وآباؤنا من قبل إن هذا إلا أساطير الأولين. به راستی این وعده است که از پیش به ما و نیاکانمان داده شده است، این جز افسانه های پیشینیان نیست. قل سیروا فی الارض فانظروا کیف کان عاقبت المجرمین. ای پیامبر بگو در زمین سیر کنید پس بنگرید عاقبت مجرمان چگونه بود. ولا تحزن عليهم ولا تكن في ضيق مما يمكرون. و بر آنها غمگین مباش و از آنچه مکر می‌ورزند دلتنگ نشو. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. و میگویند اگر راست میگویید این وعده کی خواهد بود؟ قل عسى أن يكون ردف لكم بعض الذي تستعجلون. ای پیامبر بگو شاید پاره‌ای از آنچه را که به شتاب می‌طلبید به شما نزدیک شده باشد. وَإِنَّ رَبَّكَ لَذُو فَضْلٍ عَلَى النَّاسِ وَلَكِنَّ أَكْثَرَهُمْ لَا يَشْكُرُونَ. و بیگمان پروردگار تو نسبت به مردم دارای فضل و رحمت است ولیکن بیشترشان شکر نمی‌گزارند. وَإِنَّ رَبَّكَ لَيَعْلَمُ مَا تُكِنُّ صُدُورُهُمْ وَمَا يُعْلِنُونَ. و بی تردید پروردگار تو آنچه در سینه هایشان پنهان می‌دارند و آنچه را آشکار می‌کنند به خوبی می‌داند. وَمَا مِنْ غَائِبَةٍ فِي السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ إِلَّا فِي كِتَابٍ مُبِينٍ. و هیچ پنهانی در آسمان و زمین نیست مگر آنکه در کتاب روشن است.
إن هذا القرآن يقص على بني إسرائيل أكثر الذي هم فيه يختلفون. بیگمان این قرآن بر بنی اسرائیل بیشتر چیزهایی را که آنها در آن اختلاف دارند بیان می کند. وَإِنَّهُ لَهُدًى وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ. و به راستی آن قرآن هدایت و رحمت برای مؤمنان است. إِنَّ رَبَّكَ يَقْضِي بَيْنَهُم بِحُكْمِهِ وَهُوَ الْعَزِيزُ الْعَلِيمُ. مسلماً پروردگار تو میان آنها در قیامت به حکم خود داوری می کند و او پیروزمند داناست. فتوکل علی الله انک علی الحق المبین. پس ای پیامبر بر خدا توکل کن، بیشک تو بر حق آشکار هستی. إنك لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء إذا ولوا مدبرين. و بیگمان تو نمیتوانی سخنت را به گوش مردگان بشنوانی و نمیتوانی کران را هنگامی که پشت کنان روی میگردانند سخن و ندای خود را بشنوانی. وما أنت بهاد العمي عن ضلالتهم إن تسمع إلا من يؤمن بآياتنا فهم مسلمون. و تو نمیتوانی کوران را از گمراهیشان بازگردانی و هدایت کنی. تو تنها می توانی سخن خود را به کسانی بشنوانی که به آیات ما ایمان دارند، پس آنها در برابر حق تسلیم شدگان هستند. وَإِذَا وَقَعَ الْقَوْلُ عَلَيْهِمْ أَخْرَجْنَا لَهُمْ دَابَّةً مِّنَ الْأَرْضِ تكلمهم أن الناس كانوا بآياتنا لا يوقنون. و هنگامی که فرمان عذاب بر آنها واقع شود و حادثه قیامت نزدیک شود، جنبنده ای را از زمین برای آنها بیرون می آوریم که با آنها سخن گوید که مردم به آیات ما یقین نمی آورند. وَيَوْمَ نَحْشُرُ مِنْ كُلِّ أُمَّةٍ فَوْجًا مِّمَّنْ يُكَذِّبُ بِآيَاتِنَا فَهُمْ یوزعون. و بیاد آور روزی را که ما از هر امتی گروهی را از آنان که آیات ما را تکذیب می کردند محشور می کنیم. آنگاه آنها به صف نگاه داشته می شوند. حتى إذا جاءوا قال أكذبتم بآياتي ولم تحيطوا بها علما أم ماذا كنتم تعملون. تا هنگامی که به سرزمین محشر می آیند خداوند می فرماید آیا مرا تکذیب کردید در حالی که به آن احاطه علمی نداشتید یا چه کاری بود که می کردید؟ ووقع القول عليهم بما ظلموا فهم لا ينطقون. و به خاطر ستمی که کرده اند فرمان عذاب بر آنها واقع می شود، پس آنها هیچ سخنی نمی گویند. ألم يروا أنا جعلنا الليل ليسكنوا فيه والنهار مبصرا إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. آیا ندیدند که ما شب را برای آرامش آنها قرار دادیم و روز را روشنی بخش قرار دادیم؟ بیگمان در این امور نشانه های روشنی است برای گروهی که ایمان می آورند. و یوم ینفق فی الصور ففزع من فی
السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله وكل أتوه داخرین. و به یاد آور روزی را که در صور دمیده می شود، پس تمام کسانی که در آسمان ها و زمین هستند وحشت کنند و بترسند جز کسی که خدا بخواهد و همگی با خواری و ذلت به پیشگاه او بیایند. وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب صنع الله الذي أتقن كل شيء إنه خبير بما تفعلون. و کوه‌ها را می‌بینی و آنها را جامد و بی حرکت پنداری در حالی که مانند حرکت ابرها در حرکت هستند. این صنع و آفرینش خداوندی است که هر چیزی را محکم و استوار ساخته است. بیگمان او از آنچه انجام می‌دهید با خبر است. من جاء بالحسنة فله خير منها وهم من فزع يومئذ آمنون. هر کس که نیکی آورد پس پاداشی بهتر از آن خواهد داشت و آنان از وحشت آن روز در امان هستند. ومن جاء بالسيئة فكبت وجوههم في النار هل تجزون إلا ما كنتم تعملون. و هر کس که بدی آورد پس چهرهشان در آتش نگونسار شود و به آنها گفته می شود آیا جزایی جز آنچه می کردید به شما داده می شود؟ انما امرت ان اعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء وامرت ان اكون من المسلمين. ای پیامبر بگو من فقط مأمورم که پروردگار این شهر را عبادت کنم، همان کسی که این شهر را حرمت بخشید و همه چیز از آن اوست و من مأمورم که از مسلمانان باشم. وأن أتلو القرآن فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فقل إنما أنا من المنذرين. و اینکه قرآن را تلاوت کنم پس هر کس هدایت شود به نفع خود هدایت شده است و هر کس که گمراه گردد بگو من فقط از هشدار دهندگان هستم. وقل الحمد لله سيريكم آياته فتعرفونها وما ربك بغافل عما تعملون. و بگو حمد و ستایش مخصوص خداست، به زودی آیاتش را به شما نشان می‌دهد، پس آنها را خواهید شناخت و پروردگار تو از آنچه انجام می‌دهید غافل نیست.